ما بود که میپنداشتیم شیخ با همراهان بسیار میآید. ناصر درد نکنه، دلم براشون تنگ شده. برای ناصر؟ برای هر دوشون، برای آذر بیشتر. عروس تعتقالیمه. روی تو و زلف تو کافت کفر است و دین، رهبر عطار گشت، رهزن عطار شد. پرده بیفکنید که صبر از کاسه چشم ها سر آمده، سخت رغبت دیدار داریم. الحق که به عمر انتظار میارد. رحم داشتم دست نگه دار، اینجا را گوش کنی. در دل گفتی ما را به کفشی فروخ، دل ما را بسوخت. چه شاعر پیشه، به خاطر این مزخرفات بزن. نه، به خاطر خدا نزن. بردارید از این شیدای سوخته. شاهنشاه امان از آه درویش، وای اگر شعله برافکند، همه میسوزیم، ملک و ملت و پادشاه. این چه معرکه ایست گندبک؟ باز تالار را با استبل اسبان اشتباه گرفتی؟ آخر بگیر، ما حضور داریم. قاطرچی را که صدر اعظم کنی دربار بهتر از این نمیشود. همه ی هوارکشی و عربده جویی به جهت سلامت ذات اقدس شهریاری است. اختیار از کف رفت، عذر تقصیر دارم و یک دامن سخن خوش. کشاورز یکی از استعدادهای به نظر من منحصر به فرد در کار بازیگری توی تئاتر ما و تو سینمای ما. برات من هم برای خریدن پیله ابریشمه. خانم را میفروشم. حیف از اون امارت بی نظیر نیست. سال هاست که طالب آنید. نه به این صورت. کاغذی که می نوشتم سند واگذاری خانه است. اندوخته من در تهران است. شهبازیان، گوینده آذر پژوهش. بعضی از بازیگرای ما که اینها کارشون یک شکل و شیوه و عطر و طعمی داره که در کارهای دیگران نیست. آقایون براتون خبری دارم. شاهزاده های سلطان را بیاورید برای تماشا. آقایون بفرمایید سر کلاس. خب بچه های عزیز، امروز اومدم تا
معلم جدیدتون رو معرفی کنم. من که خب اسمم مامدلی کشاورزه. یک اقرار. حقیقتا من برای دوستانم، برای همکارانم، برای یاران و همراهانم که گفتم 47-8 سال پیش با هم شروع کردیم، هم احترام قائلم، هم واقعا اونها رو منحصر به فرد میدونم در کار خودشون و در طعم و عطر کار خودشون، و کشاورز از سرآمدان اونهاست. اون بیهوش قبلی من تظاهر بود. سنجر خیلیم چلف یازده است، نشسته دم باد تو درگاه، سومر شده لب پنجره. تنه کثیف مایه شستنه، یه تشتاب کافیه. دریاست که دلشوره داره از پلیدی دل. اخوه به اون مادام دکتر جونت بگو قاعده یه بست زرد چوبه ددته خیر داشت کنه که دیگه تو زلفای چین چین شکن در شکنش شبیشا برش نزنن. فردا میبرمش هموم، گرما به گلستان میشه از صفای این تن پاک باطن. تن پاک آب داغ نه، آب جوش نه، سنور همون قل میزنه، گر میزنه کلا. آب همون داغ بیانه آشی رو قد کن نست نست ولی با کمربند میفتم به جونت. این تنبور محبت زخمش نوازشه نسیلی. بخواهت از سرش به جور تو داشتن جوجوکا بندست توی خود چردید تا داداشید باش تیمی گای بازی کنه. حاصل عمرم سه سخن بیش نیست، خام بودم، پخته شدم، سوختم، و اون پختگی عشقش به اونه که بسوزاد. Thank you.
تشکر از خانم پیربند و همکارانشون که در یه فرصت کوتاه تونستن این مجموعه رو در واقع آماده کنن برای امشب. امشب از جمله مصادف شد با انتشار کتابی که از مجموعه تئاتر در گذر زمان هست و خانم اعظم کیان افراز و آقای یاسین محمدی زندگی هنری آقای محمدعلی کشاورز رو در یک کتاب مفصل که طی گفتگوهای چندین ماهه در واقع انجام دادن منتشر کردند که در ظرف همین روزهایی که ما در تدارک این برنامه بودیم این کتاب هم منتشر شد. در واقع به نوعی رونمایی از این کتاب هم هست که در بیرون سالن موسیقایش آماده تقدیم به دوستان شده است. از آقای دکتر محمد صنعتی خواهش میکنم با اینکه میدونیم بیماران ایشون در مطب منتظر هستن و جلسه هم دیر شروع شد، ولی ایشون رو به عنوان سخنران اول گذاشتیم که زودتر بتونن به مطبشون برسن. آقای دکتر صنعتی خواهش میکنم. به نام خدا. من فکر میکردم که سومین نفر باشم و دوستانی که قبل از من هم قسمت های مهمش که مربوط به بازی های درخشان مملکت کشاورز هست بگویند. بنابراین من کمتر خواستم به این مسئله بپردازم. وقتی که آقای دهباشی از من خواستن که در این مراسم بزرگ داشت که در واقع یکی از بزرگداشت‌های به حق این روزگاری حرف بزنم، به خاطر یک اون عشق و اشتیاق بازیگری و تئاتر و خواسته خود محمدعلی کشاورز که به من ابلاغ شد، بسیار خوشحال شدم چون با شرکت فعال در این مراسم انگار یک بار دیگه به جایی باز میگشتم که روزی، یعنی همون سالهایی که به خاطر شور و شوق و عشق تئاتر و مشتاقان هنر صحنه در این مرز و بوم از اون جمله محمدعلی کشاورز آشنا شدم و سالهای سال دوستی و کار مشترک را با هم تجربه کردیم و از آن روزها شاید 40 سال میگذره. 40 سال پیش که هم بسیار دور به نظر میرسه و هم انگار دیروز بود، بسیار دور بود و من سالهای رم از ایران دور بودم و نتونسته بودم همه کارهای ممدر رو ببینم، کارهای بعد از انقلابش رو. قایده باشی کتاب اکسیر نقش رو که الان صحبتش بود و همین فیلم مستند زندگی کشاورز رو برای من فرستادند. کتاب رو تبرقی کردم و چشمم به نمایشنامه بختک افتاد، تنها نمایشنامه‌ای که من از من در اون زمان مجوز گرفته بود و کشاورز اون رو کارگردانی کرده بود و در لیست هنرپیشگان اون نام خسرو شکیبایی رو دیدم. بسیار تعجب کردم چون هیچ به یاد نمی بردم که شکیبایی در اون نمایشنامه بازی کرده باشه و یک بار تمامی اون احساسهای نوستالژیک برای اون سالها و شور و اشتیاق برای تئاتر یک بار دیگه منو منقلب کرد. دلم میخواست به اون برگردم و هنوزم، شاید دیگه دیر شده. به هر حال همین که اکنون اینجا هستم مجدداً بین مشتاقان تئاتر، انگار تجدید عهد قدیمه و قراره در مورد هنرمندی سخن بگم